اینجا دوشنبه گفتاری ادبی را از سلسله رادیو تئاتر سر میکنیم. حالا قسم یکمی این سینرافکه امضای شخصی را از روی اثر امینجان شکوهی و هلالیان اسکر شنوید. مؤلف این سینرافکه اکبر جورایف. در منبر مرد پهلوان جثه راست می استاد. او موی لبهای کلان سیاهش را احتیاط کارانه تاب داده به طاقیش که در بالای منبر می استاد نظر می کرد و چیزی را به خاطر می آورد. دو ستاره طلایی که در جامهش آویزان بود سینه‌اش را آرام می داد. این شخص نجیب سید خواجه اورون خواجه‌ایف بود. نهایت او یک سلفه سبکی کرد و به اعضایان بیروی ابکام مراجعت کرده سخنش را دوام داد. از سال 31 سر کرده نیم عمری من با تفتیش و سنجش گذشت. در کلخوزی که حالا من رئیسی میکنم 7 نفر سابق کاتبان یکم رایکام، 5 نفر رئیسان کام اجرایی ریان، 11 نفر سودهای خلقی، 9 نفر پروکورور و زیاد از 80 نفر رئیسان پیشتره کلخاز زندگی می کنند. همه آنها رفیقان از فرامده باشند هم از اوزنگو نفرامدند. تا حال به کلخاز جان مصلحت و دستور می دهند و هر بار از بالای من بر رایکام و ابکام عرض و شکایت می کنند. من یگان رئیسی را نمی دانم که در حیاتش کمبودی یا خطا نکرده باشد. خودی من هم رفیقان فرشته بیگناه نیستم. همه این را من در آمدی گپ گفتم. اگر به سری مقصد آیم رفیقان مرا چیزی دیگر به حیرت می گذارد. اگر بهتان اثبات کرده نشود چرا برای چنین کاری قبیحش ما خودی تهمت چرا ایدار نمی کنیم؟ یا این خیل رفتار فشار تنقید حساب می آبد؟ بیشبه از روی تنقید چاره دیدن ضرور است، ولی تنقید رفیقان هر خیل می شود. اگر به منفعت کار باشد چاره دیدن در کار. مرا باشد راست است یا دروغ هر دفعه برای احتیاط آگاهی یا ویگور می دادند. چنان تیز تنبیه می دادند که من به هم عادت کرده ماندم. برای کشت اول آگاهی، برای کلتیواتسیا باز آگاهی، برای پختچینی ویگور. لیکن همینش هم باید گویم که در آخر آردن هم می دادند. اگر رفیقان کوشش و غیرت مؤلفان این گونه مکتوب‌های قلبکی را به کار نیک سفربر می کردیم کوه را تلقان کردن ممکن بود.
مدعا رفیقان از این گپ ها همین است که شکایت در حق بابا جان نظیرف تهمتی روی راست است. وی حالا جوان است ولی همچون رئیس در کار خودش استا. او وجدانی پاک دارد. پس از ختم این اینستیتوت همگی 3 سال باز رئیسی می کند. خطا کردنش هم ممکن رفیقان. از کار گرفتن جزا دادن کاری آسان است. یاری دادن، تربیه کردن مشکلتر و ضرورتر است. پارتیا با آدم چنین رفتار کردن را طلب می کند. اورون خوجایف سخنش را تمام کرده از منبر فرامد. اینک بعد از مجلس وی به ماشین خود به طرف کلخازش رهسپار شد. در شمال تاجیکستان در ساحل‌های دریای سیر چی خرد و چی کلان نام سید خواجه اورون خوجایف را با افتخار به زبان می‌گیرند. هر کدام از آنها تیار است که از سرگذشت او یگان حادثه عجایب و غرایب را نقل کند. یکی اثبات می‌کند که این حادثه ها را با چشم خودش دیده است. دیگری باشد عرض می‌کند که شخصاً خودش اشتراکچی آن واقعه ها بوده است. یکی اورون خوجایف را همچون ارسطو خردمند، عادل، حقیقت جو و همچون رستم جسور، دیگری چون آدم ظالم، مکار و فریبگر تصویر میکنند. حق به جانب کیست؟ حقیقت پس از شناسایی با کار و زندگی او معین خواهد شد. حالا باشد پس از مجلس بویروی ابکام سید خواجه اورون خوجایف با ماشین خود به طرف کلخازش میرفت. هر کسی که در راه ماشین او را میدید به طرف رئیس نظر کرده با احترام سلام میکرد. ماشین‌های دیگر خود را به کنار راه گرفته گویا راه را برای ماشین رئیس وسیع‌تر میکردند. اورون خوجایف غرق خیال بود. از چهره او معلوم بود که وی خوشحال است و حالا هم درباره بویروی ابکام فکر میکند. رجب شفیار او هر زمان به آینچه در پیش ایستاده نظر کرده در آن عکس رئیس را میدید و از دماغ خوش او وی هم خرسندی میکرد. نهایت سید خواجه به گپ درآمد. آره، زندگی پیش می رود. آدمان عاقل‌تر و نیکوکارتر شدند. شما چی رو در نظر دارید رئیس بابا؟ من رجب اعضایان بیروی ابکام رئیس جوان بابا جان نظیرف را در نظر دارم. حکم عادلانه برآوردند. خوب شد که با وی باور کردند. پس از این خیلی غمخواری که از بار دوم به چنین خطاها راه نمیدهد. عجب آدمی دورندیش هستید رئیس بابا. در این دقیقه ها سید خواجه صحیفه های حیات خودش را ورق زده حادثه های چندین ساله را از نو به پیش نظر زنده می کرد. اداره مفتش. سید خواجه در رو برای مفتش راست می ایستاد. وی با یک غضب به سوی سید خواجه خطاب کرد. شنید، کالخозچیان از بالای شما شکایت نوشتند. انا گوش کنید. آن چیزی که ما به معلومات شما میرسانیم قطره است از بحر کلان. دوستان نزدیکترین او همه دزدان و میزدگانند. پس چرا به چنین آدم کالخوز را باور کردند؟ این آدمی خودپسند بهترین رفیق خودش رئیس کالخوز همسایه را فریب داده یک جامدان پول را صاحبی کرد. از آن پول ها تا امروز نام و نشان هم نیست.
ҳамаро фиреб дода ба партия даромада гирифт. вақто ки макру найрангаш фош шуд, ӯро аз партия зада ҳай карданд, вале ҳамқадаҳояш боз аз нав ӯро ба партия дароварданд ва колхозро ба ӯ супорданд. ман фақат баъзе ҷойҳои шикоятро хондам. давомаш дуру дароз аст. ба ҳамаи ин шумо чӣ мегӯед? Саидхоҷа то ин вақт оромона нишаста муфаттишро гӯш мекард. вай тӯпиашро аз сар гирифта ба болои стол гузошт. пас аз мулоҳизаи бо табассум ба муфаттиш рӯ овард. шумо номи шахсони аризанавиштагиро ба ман нагуфтед? хайр, зарар надорад. акнун шумо рафиқ муфаттиш ба хат нигоҳ карда истед. ман ҳамаи онҳоро як як номбар мекунам. гӯш кунед. хоҷаев авлиё, ҳамроев ҳодӣ, давлатов сафар, қурбонов саид, эшонов домулло. Саидхоҷа аз рафтори муфаттиш пай бурд ки гуфтаҳои вай дурустанд. муфаттиш дигар тоқат карда натавониста гапи Саидхоҷаро бурид. беҳтараш дар бораи рафтору кирдоратон гап занед. ҳамаи воқеаҳои дар ариза навишта шуда дар ҳақиқат рӯй доданд. ҳоло вақти ҳазлу шӯхӣ нест. ман рафиқ муфаттиш бишӯхӣ гуфта истодам. ин воқеаҳо рӯй доданд, вале тамоман ба таври дигар маънидод карда шуданд. хуш, дар хусуси босмачиҳо чӣ мегӯед? оё шумо дар бошишгоҳи қурбоши холбӯта меҳмон нашуда будед? Саидхоҷа тӯпиашро ғижим карду як тахтапушташро хорида монд ва пас мухтасар ҷавоб дод. бале будам. рафта будам. пинҳон кардан чӣ ҳоҷат? ин қарори тафтиш ва забонхатро имзо гузоред. беиҷозати мо аз деҳа ба ягон ҷо намебароед. Саидхоҷа ҳарфе нагуфта ҳуҷҷатҳоро даст монд. духтар ва ҷавоне дар кӯча қадам мезананд. мо намедонем аз байни онҳо чӣ гап гузашта буд. шояд аз насими бомдод ки рӯи мӯи духтарро навозишкорона мебусид илҳом гирифта, ошиқ ҳам аз рӯи маҳбубаи худ бусае гирифт ва ин боиси ранҷидани духтар гардид. ишқ нозу девонагиҳои бисёре дорад. духтар ба қафояш нигоҳ накарда қадам мемонд. истед, узр мехоҳам, тавба кардам. духтар ҳарчанд ин сухани ҷавонро мешунид, гӯши худро ба карӣ андохта то рафт дур мешуд. дар ҳамин вақт ҷавон дид ки байни ӯ ва маҳбубааш чизе ба монанди тӯмор гӯё аз осмон ба замин афтод. дар он наздикиҳо касе набуд. ҷавон шитобон рафту онро бардошт. он як чизи ба латта маҳкам баста шудае буд. ҷавон давида худро ба духтар расонд. инро шумо ғалтондед? ба ростӣ нигоҳ кунед. вале духтар ин ҳамаро баҳонаҷӯии ошиқи худ пиндошта ба ақиб нигоҳ накард. пас ҷавон аз вай пеш гузашту пеши роҳашро дошт. ман аз қафоятон омада истода будам ки ин аз осмон байни ману шумо ғалтид. масхарабозиро бас кунед. бовар кунед, дурӯғ намегӯям. байни ҳардуи мо афтод.
شما نغلطانده باشید از کجا افتیده است؟ معشوقه به چشمان عاشق نگریست و اعتماد حاصل کرد که دروغ نمیگوید. غیر از این در حقیقت چند دقیقه پیش در عقیب خودش آواز به زمین برخوردن چیزی را شنیده بود. به لطه پیچ نگاه کرد. آن را نخستین بار میدید. راستش از آسمون غلطید؟ از آسمون؟ عجب. کنی یک بینم؟ مرحمت. دختر لحظه به کنجکاوی آن را از نظر گذراند و با حیرت پرسید. از کجا غلطیده باشد؟ من هم حیران. در اطراف کسی نبود. شاید از منقار پرنده غلطیده باشد. عجب نه؟ بیاید کشاده میبینیم. ممکن پول باشد؟ اون وقت به 1001 شب افسانه 1002 همراه میشود. جوان خرسند بود که همین چیز باعث زود آشفته شوی آنها گردید. دختر با دستان مهین و چالاک خود توگون لطه پیش را کشاد. از درون لطه 3 کنورت برآمد که یکی از آنها به نام رئیس پرزیدوم سوویت عالی SSSR کالینین، دویمش به نام اعضای بیروی سیاسی کمیته مرکزی ВКПб ورشیلوف و سیومش به نام پروکورور گنرالی SSSR ویشینسکی نوشته شده بود. بجز این 3 نامه باز مکتوبچه کشاده هم بود. دختر آن سطرها را میخواند. رفیق عزیز ناشناس، اگر وجدان پاک داری همین 3 کنورت رو به قوطی پوچته پویزدی به مسکو رفته ایستاده پرتو. تو در راه اثبات حقیقت کاری با شرفانه میکنی. باور کن مرا بیگناه حبس کردند. اکنون به خاطر هر دو رسید که آنها از کوچه پهلوی حبسخانه گذشته آمدند. نامه امضا نداشت. در روی 3 مکتوب به رهبران پارتی و حکومت نوشته شده آدرس فرستاننده به نظر نمی رسید. عاشق و معشوق باز به یکدیگر نگریستند. این مکتوب از حبسخانه بوده است؟ نه خود آدمی بیگناه را حبس کنند. آنها تبسم گل و ترانه بلبل را دیده و شنیده بودند. آنها می دانستند که صبح دم انوار شفق در قطره های شبنم عکس شده منظره روحانگیز را به وجود می آورد. اما نمی دانستند که روحیه محبوس بیگناه چطور است، چی فکر می کند، چی آرزوهایی دارد. برای همین هم چیکار کردنشان را نمی دانستند. بیچاره کی باشد؟ به فکر شما خواهشش را اجرا کردن لازم است. معشوقه جواب نداد. وی می ترسید یا حس مسئولیت او را به شبهه می آورد. این را خودش هم نمی دانست. تنها همین معلوم بود که در عمر خود باری اول درباره تقدیر آدم نامعلوم با تمام جدیت فکر می کند. چی نوشته باشد؟ میخواهید مکتوب را کشاده میخوانیم؟ به فکر من این کنورت ها رو نکشاده به قوطی پشت پایز پرداختن در کار. به سرمون یگان بلا نآورد. ما خواهش انسانی رو به گوش پارتی میرسونیم. اون طرفش رو خودشون میدونن. حق باشد حقیقت میکنند، ناحق باشد جزایش رو میبیند. آنها خیلی بحث و مناظره کردند. آخران جوان به آفتاب سوار شده به وокزال رفت. معشوقه از عاشق خود راضی بود. کلان مهنتی اصلاح کننده
در صحن حوله محبوسان کار میکنند. سید خواجه با یک غیرت کلان غشت میریخت. هرچند دو کس به قالب لای ریزند هم به وی رسیده نمیتوانند. به محبوسان دیگر کوشش سید خواجه معقول نبود. به گوش او رسانده یکی گفت: وقتی وی به چند کس برسد اونید با جای ما هم کار کند. پیش قدم شده به چشم کلان ها نقش شده. سید خواجه از نگاه و مشمش آنها فهمید که درباره او گپ زده ایستادند. چی علاج؟ کار کردن ایستم چیزی را گم کردگی برین. ناگهان یک آواز نافارم غفص دقت حاضران را به خود جلب کرد. آن سوتر محبوس اشکم کلان به یک جوان تهدید کرده خشت خودش را هم به پشت او بار میکرد. قامت جوان از وزنینی تماما خم شده بود. اشکم کلان به جوان فرمان داد: عرابات را حی کن زودتر مگر جان نداری. جوان بیچاره با عذاب و مشقت چند قدم ماند و پیش پا خورده افتاد. اشکم کلان از این به شوق آمده خندید. سید خواجه که همه این حادثه را از دور ایستاده تماشا میکرد طاقت کرده نتوانست و به نزد اشکم کلان آمد. وی آرامانه به او گفت: کنی به این جوان یاری رسان، او را خیزان. به راحت رفتن گیر پیش قدم. آنگاه سید خواجه با یک چپخانه اشکم کلان را از زمین بالا برداشت و چون خلطه پربار به بالای خاک توده کرد. اشکم کلان فهمید که با سید خواجه برابر شدن فایده ندارد. او زود از جایش خسته به پیش جوان آمد و عذرخواهانه او را از زمین برداشت. سید خواجه به جوان نگاه کرده گفت: برادر، غشتا را به پشت این اشکم ببار کن. جوان اول ترسید ولی فکر کرد که سید خواجه می رنجد. وی خم شده غشتها را برداشته به پشت اشکمبه ماندن گرفت. بعد همه غشتها را مانده شدن سید خواجه فرمان داد: کنی غشتا را به جایش بردم. اشکمبه با یک عذاب حرکت کرده تا جای معین شده رسید و غشتها را پرتافت. عرق پیشانش را پاک کرد و چیزی نگفته با سر خم دور شد. در همین وقت سردار حبسخانه پیدا شد. او را خوجایف به تو جواب. سید خواجه یک و یک باره به معنی گپ نرفت. تو آزاد را. وی به خود آمده اکنون فهمید که او را از حبس آزاد کردند. خرسندیش حد و کنار نداشت. سید خواجه با محبوسان خیر خوش کرده به طرف دروازه دوید. در برآمدگاه سردار حبسخانه از او پرسید: اسب را اوده کرده میتوانی؟ نیمی عمرم در بالای زین گذشته است. این طور باشد به تو اسب میدهم. در لنین آباد با اپراولین بوده میسپاری. برای باوریتان تشکر. سید خواجه سواره به طرف قشلاقش میشتابید. او از هوای تازه و فارم چکر چکر نفس میکشید. در این دقیقه ها سید خواجه دوره جوانیش را به خاطر می آورد. پدر و مادر با صد آرزوی هوس فرزند کلام می کنند. ولی بعضا فرزندان برعکس چشم داشت پدر و مادر به کوچه دیگر زندگی می درآیند. کاری نکن گفته را می کنند و به راه نرو گفته می روند. در نتیجه پیش پا می خورند، می غلطند، سر به دیوار می زنند
اما در دیگ حیات جوشیده دل چند کس را خون کرده به کمال می رسند. پسر اورونخوجه پختکش از همین گونه بچه های شوخ و یک رو بود. پدر و مادر و عموماً اجداد سید خواجه در زمستان غوزه بایها را می کشیدند، حلاجی می کردند. از پشت همین هنر خود روز می گذرانیدند. در بهار و تابستان باشد دهقانی می کردند. زندگی آنها وزنین بود. آنها می خواستند که پسرشان خواند، سواد برآورد، شاید برای او مشقت زندگی آسان گردد. سید خواجه به مکتب رفت، اما به خواندن سر نمی فراورد. او می دید که بچه های بای به مکتب نان گندم می آرند و بچه های کمبغل نان جوین هم ندارند. نان بچه های بای را زورن کشیده با بچه های گرسنه همراه می خورد. برای این هم داملای مکتبدار می زد و هم پدرش. پدر و مادرش می دیدند که خواندن او مزه ندارد. بنابر آن به عمکش استاد رحیم دوریدگر به شاگردی دادند. شاگردی چند وقت دوام کرد، اما استاد رحیم از دادرزاده خود راضی نبود. روزی سید خواجه یک پایتشه را زده شکست و با همین از بحر استایی برآمد. سید خواجه از بس که ناترس و خیلی پرقوت بود، هم بای بچه ها و هم دزد و کارچلان ها به او آشنایی کردن می‌خواستند. وی عرق خوری و قمار بازی را یاد گرفت. پدرش از تقدیر فرزند در تشویش مانده بود. خانه سید خواجه نا. پدر و مادر نشسته غوزه های کبود را با پنجه هایشان می‌گشایند. دستان آنها آزرده و خونشار شده بود. مادر خیلی خسته و بیمدار می نمود. خواهد نخواهد داداش، همین پخته به دلکم زد. خیر چی علاج؟ زندگی طلب می کند. امروز هم درک سید خواجه نیست. باز یگان بلا را نخیزاند گفته می ترسم. از دستوی هر کار می آید. پدر خسته جامش را پوشیده اکنون به بیرون رفتنی بود که شرفه پای کسی به گوش رسید. پس از چندی در خانه گشاده شد و سید خواجه در آمد. او مست بود. از طبع خیره پدر و مادرش حس کرد که حاضر جنجال می شود. حرفی نگفته رفته در کنج خانه نشست. پدرش آمده در پهلوی او نشست. اکنون کلان شدی، باید عقلت در آید. تا که این خیل سرسری می گردی با خودت رحم نکنی، اقلاً با مادرت رحم کن بچم. بیچاره از گریت چوب بر این خشک شده است. تو بر اینها یک عائله کلان را می پایند. من باشم کارهایت را شنیده سرم را خم می کنم. یکی بیزاری و بدمست می گوید، دیگری دنگاسه و دوست هم می گویند. باور کنید دادا، من یگان بار دزدی نکردم. هر کس مرا دزد گوید سرش را به بسم الله میگیرم. آتشین نشو پسرم، آتشین نشو. و تو بر این جوانها تهمت زدن کار مشکل نیست. همه باور میکنند. دادا، شما هم باور میکنید؟ من باور میکنم که تو دیگر سر پدرت را خم نمیکنی بچم. این طور باشد دادا، کاری میکنم که بین دیگران سربلند شید. با مادرت مصلحت کردیم. سال آینده کرمک نگاه میداریم. برکشانی از تو نگاه بین از ما. بعد پیله را خودمون میریسیم. دوکان شنونده کار بافی میکنیم.
شب خانه خردکک نیمروشن. سید خواجه در سر دستگاه بافندگی نشسته شاهی می بافت. از حرکتهایش معلوم بود که او خیلی بسیار کار کرده مانده شده است. وی از چاینک به پیاله چای ریخت و نوشید. کمی استراحت کرده باز کار را دوام داد. همین وقت در گشاده شد و پدر عبدالله رحیمبایف، شریف جان رجبوف به خانه در آمدند. سلام سید خواجه. سلام عبدالله مک. سلام سید خواجه. سلام شریف جان اکا. سید خواجه از تشریف ناگهانه آنها در تعجب مانده بود. همه آنها در بالای کچه نشستند. عبدالله رحیمبایف اعضای بیروی سیاسی آسیای میانگی کمیته اجرایی ریسپوبلیکای ترکستان بود. شریف جان رجبوف رئیس بیروی سیاسی اویزد خوجند بود. آنها با تشکیل کردن ارگان‌های ماموری مشغول بودند. کمبغلان آنها را آدمان حاکمیت نو، آدمان لنین میگفتند. رحیمبایف در حقیقت با لنین و کروبسکایا واخورده بود. لنین به خدمت‌های رحیمبایف در نزد رولوسیا بهای بلند داده بود. رحیمبایف با اروم خواجه خویشگیری داشت. گپ را رحیمبایف سر کرد. سلامتی چطور؟ به نظرم درست برین. با چی کار مشغول شده گشته ای؟ اول قراولی زردالوزار بودم، بعد آبمانی بای. کارم برار نگرفت. زندگی پر از سهو و خطا بوده است. میدانی اگر کس کمبودی هایش را حس کرده اصلاح کند، وی البته نسبت به دشمنش داناتر و زورتر می شود. دیروز من شاهدی آن بودم که چطور آدمانی پیر به اداره محوی بی سوادی رفته یک یک حرفها را از خود می کردند. از قهار آخ کلچه نمی ترسید؟ سید خواجه از دل گذراند. نخواد این کلان شونده ها همه ایش چیز را می دانند. ما همه چیز را می دانیم. از سوزن سر کرده تا ملتق، از امیر تا گدا همه را. من از قهار نمی ترسم. باری وی قوتی مرا سنجیدنی شد. منو را باب کرده به زمین برداشته زدم. همین طریق وی در نزد جوره های راهزنش شرمنده شد. وی قسم خورد که زنده به زنده مرا پوست می کند. اگر به دستم افتد من خودم کله آخ کلچه را بی بسم الله می گیرم. میدانید چی؟ با کشته شدن 2-3 نفر کار بود نمی شود. دانش و قوه را به منفعت حکومت نو استفاده بردن لازم تا که ساخت کهنه ریشه‌کن کرده شود. در واقع به نزدیکی قسمت قهار آخ کلچه حل می شود. برای همه گناه هایش جواب می دید. قسمت او را چطور حل می کنید؟ آدمانی هستند که دائما به منفعت خلق خدمت می کنند. می دانید برای غلبه بر دشمن چی ها در کارند؟ اولش کس باید با قوت باشد. درست. دویومش چی؟ دویومش عقلش هم از دشمن رساتر باشد. بله بله بله. سیومش؟ سیومش سید خواجه، آدم باید دشمنش را نغز داند. گبدان راست. حاکمیت جوان سویتی در داخل و خارج مملکت دشمنان بسیاری دارد. برای غلبه باید دشمن را دانیم. همینطور نیست؟ همینطور. مثلا من بسمتچی ها را گیریم. در بین آنها کمبغلانی که فریب بای روحانیان را خورده به مقابل حاکمیت سیتی اسلحه به دست گرفتند کم نیستند. ما وظیفه دار هستیم که مقصد پارتیای بلشویکان را با آنها فهمانیم
تا از گمراهی برآیند. در این کار شما برای آدم‌ها خدمت کلانی رسانده می‌توانید. اگر خطا نکنم اکا، شما مرا بین باسمجی‌ها فرستادنی هستید. پیش از همه من می‌خواهم شما به راه راست درآیید. سید خواجه سکوت کرده چیزی را اندیشه می‌کرد. ناگهان پرسید: شمایان از افتش آدمانی لینین هستید؟ رحیمبایف و رجبوف تبسم کرده چیزی نگفتند. یک چیز را پرسم ممکن؟ شما حاکمیت شورا را از آن کارگر و دهقان میگویید و باز بایها کار را به دست خود گرفته ایستادند. اینش را چه خیلی فهمیدن ممکن؟ برای به بالاخانه برآمدن زینه به زینه برآمدن لازم است. یک بار پایت را به بالاخانه مانده نمیتوانی. کار انقلاب هم همین طور است. مبارزه تمام نشده است تا رفت سخت‌تر می شود. من هم از پی شما رفتن میخواهم. باور کنم؟ باور کنید اکا، این قسمی من. همین که وظیفت را اجرا کردی تو هم آدمی لینین حساب کرده می شوی؟ نترسید. ما اساساً برای آن شما را میفرستیم که اگر به دستی باسمچی ها افتید هم نجات یافته میتوانید. زیرا بعضی الفت های پیشترتان حالا در بین باسمچی ها هستند و البته در روزی سخت به شما یاری میرسانند. این را هم میدانید؟ ما چشم و گوشی حاکمیت سویتی هستیم و باید همه چیز را بینیم، شنویم، دانیم. غیر از این نغز می شد که دو کاسه شده روید. این بار شپه را بیشتر از شما می بردارد. البته آدم دویم باید مقصد شما را نداند. هر کس را گیرم میلش؟ نغز می شد که از الفتهای پیشترتان نباشد. ایستید که رفته عرق خورده کار را رسوا نمی کنید. نخواد اکا، شما هنوز هم باور نمی کنید. باوری دارم، اما دلی عادت کرده بلای جان می گویند. بهترش یگان موی سفید سوداگر را گیرید. بای باشد هم میلش باز بهتر می شد. کدام بای احمق با من شریک می شود؟ امکم استا رحیم چطور؟ استا رحیم؟ ها؟ رحیمبایف و رجبوف به یکدیگر نظر کرده پس گفتند: بسیار خوب. خوش. اکنون بیایید با راه میرفتگیتان شناس شوید. رجبوف از پرتفیلش خریطه را برآورده بالای کت گذاشت. من از این نکاه چیزی را نمیفهمم. هیچ گپ نی، هیچ گپ نی. من همش را میفهمانم. ماه رمضان بود. خانه استا رحیم. بالای دسترخوان خوراک ایستاده است. استا رحیم خیلی گرسنه می‌نمود، ولی افطار کرده نمی‌توانست، زیرا مؤذن حالا نماز شام را نخوانده بود. نهایت آواز مؤذن بلند شد. این را شنید و استا خود را بالای دسترخوان پرتافته و خوردن سر کرد. همین وقت کسی در را سخت گفت:
дароед. ба хона саросимавор Саид Хоҷа давида даромад. ӯ хеле қиёфаи ҷиддӣ дошт. устодҷиянашро дар чунин ҳолат аввалин бор медид. ассалому алайкум амак. алайкум. айшин, лекин хомӯш бош. ман аввал ишкамамро сер кунам. худатам хур, баъд гап мезанем. раҳмат амак. ман сер. чта? муаззин навакак намози шомро хонду, ту кай ишкаматро сер карди гарданшах? амак, аз ғам сер шудам. агар шумо ба ман ёрӣ надиҳед, аҳволам бад мешавад амак. ҷимшин, хӯрокамро хӯрам, баъд мегӯӣ. ниҳоят Раҳим сир шуду пиёлаи чойро ба даст гирифта қулайтар нишаст. хуш, карим, дилатро кушо. ягон гапат бошад, шафшаф нагуфта шафтолу гуфтан гир. амак, ҳамеша худатон насиҳат медодед ки сарсарӣ гаштанро партояму аз пайи ягон кори фоиданок шавам. ҳамин тавр не амак? акнун ақлат дар омада истодагӣ барин. чанд рӯз боз аз одамон мешунавам ки нархи қоқу себ дар уротеппа назар ба хуҷанд хеле қиммат аст. хаёл кардам ки амак, агар аз ин ҷо як-ду хар қоқу себ харида ба уротеппа бурда фурӯшиму аз он тараф гандум ё ҷав харида биёрам, чӣ мешавад? бо дадом маслиҳат кунам гӯям, боз гап бисёр мешавад. барои ҳамин ба назди шумо омадам амак. ҳар қадар Саид Хоҷа таноби суханро бештар мекашид, ҳамон андоза ҳайрати амакаш меафзуд. ба гумони пирамард одами дигаре ба забони бародарзодааш сухан мегуфт. албатта дар зери коса нимкоса ҳаст. эҳтиёт шудан лозим. кори накардагият фақат савдогарӣ буд. аскар найчи як пуфти амак. шояд дари бахтам кушода шаваду корам омад кунад. хуб, вақти савдогариро ёфтӣ. замона дулдурум, одамони холбутта дар атрофи уротепа мардумро хона салот карда гаштанд. номи холбуттаро шунида авзои Саид Хоҷа дигаргун шуд, вале амакаш аз ин пай набурда аз изҳори норозигӣ ба маслиҳат гузашт. бо поезд ба Самарқанд равӣ беҳтар нест? мегӯям ки қоқ дар он ҷо ҳам қиммат аст. амак, барои ба Самарқанд рафтан пули калон дар кор. ин қадар пулро аз куҷо меёбам? фоидаи як харқоқи ман ба роҳ киро намерасад. ба уротепа маслиҳат намедиҳам, писарам. бо босмачиҳо ҳазл накун, онҳо одам не, ҳайвонро ҳам ҳаром мекунанд. амакҷон, ин қадар воҳима накунед. як худам 3-4 нафарашро саранҷом мекунам. нонро калон газиҳам, гапро калон назан. амак, ҳамроҳ равем чӣ? савдо кардан аз шумо ҷангу панг шавад. занозанияш аз ман. ҷинни пини шудеме? ман 2 танга фоидаро гуфта худамро ба балои бад гирифтор мекунам? хайр, наравед, худам меравам. савдогариро ки намедонам ҳамроҳ равем гуфта будам. мабодо ба ҷои фоида зиён карда барнагардам гуфтам. аз баҳри ин хел фоидаҳо гузар. кор карданӣ бошед, дар ҳамин ҷо ҳам ёфт мешавад. аммо таги дили усто ба ин кор кашол буд. барои ӯ ҳозир кор нест. дар пеш зимистон агар камтар ғалла ёфта меомаданд, хуб мешуд. вай фақат аз роҳ метарсид. онҳо хеле суҳбат карданд. охир устои содда розӣ шуд ки ҳамроҳи Саид Хоҷа ба уротепа равад. фардо саҳариро хӯрда ба роҳ мебароем. худи фардо. ҳанӯз ҳаво торик буд ки Саид Хоҷаву амакаш аз деҳаи Шайх Бурҳон баромада ба сӯи ғарб равон шуданд. пешпеши онҳо 2 хари пурбор мерафт. ҳама ҷо ором буд.
امک و دادرزاده خاموشانه راه می رفتند. هر کدام در عالم خیالات خود سیاحت می کرد. استا رحیم اساساً درباره خطر هجوم باسمچی ها و فایده ای که از این سفر به دست می آید فکر می کرد. در پیش نظر سید خواجه برعکس دایما شریف جان رحیم بایف می ایستادند که حالا برای اجرای سپارش آنها به سفر برآمده بود. سید خواجه در بحر همین گونه تفکرات غوطه‌ور بود که به تنگی رسیدند. اینجا در روز روشن هم جای خوفناک حساب می شد. از چپ تپه های بلند و از راست دریای سیر به هم نزدیک شده راه را خیلی تنگ کرده بودند. اکثر وقت دزدان و راهزنها در همین جا کمین گرفته راهگذران را غارت می کردند. استا رحیم به دعاخانه در آمد. سید خواجه خندیده به نقل سر کرد. میدانید امک یک ده هفته پیش در اینجا چی حادثه روی داده بود؟ نخند شیطان. گوش کنید، حادثه خنده آور امک. 8 کس با 8 خر پربار شبانه از بیگاباد آمده ایستاده بودند. یکی از آنها به لب دریا برای آبخوری رفته، از همراهانش عقب مانده است. وی برای زودتر به همراهانش رسیدن یک باره میدود. یکی از آدمون که خیلی ترسانچک بود است وای داد گویان میگریزد. همه از پس وی خرها را پرتافته میگریزند. آدمی به آبخوری رفته باشد بیشتر به واهمه افتاده وای مردم گویان میدود. آنها تا در آمد یاوه میگریزند. بعدی به خود آمدن امک به محاکمه سر میکنند که چرا دید کسی انیق گفته نمیتواند. از بین 1 ساعت میگذرد که خرها آهسته میآیند. پس به واقع صرف هم رفته خوب میخندند. استای دماغش سوخته نیست خندیده گفت. واهمه چیزی گنده، خصوصا در طرف شب. ما پگاه از همین نوگندهش گذشته به اولاتوپه میریم؟ سید خواجه دید که رنگ استا از ترس به مرده مانند شده است. پس دروغ گفتن را ضرور دانست و جواب داد. من پگاه امک جان شما را با راهی میبرم که آن را ارواحی باسمچی ها هم نمیداند. های امک اکنون دیر شد، بید خواب میرویم. خودمان هم انچه مانده شدیم. پگاه بر وقت هستم در کار. نهایت آنها به اوراتیپه رسیدند. در اوراتیپه معلوم شد که استان سوداگری را نمیداند. در آنجا سوداگر از خریدار بسیار بود. هنوز آنها مرکب‌های خود را به سرای ندر آورده بودند که سوداگران اطرافشان را گرفتند.
اما نرخی که آنها معین می کردند از نرخ بازار خوجند ارزانتر نباشد هم قیمتتر نبود. رحیممک بیچاره که در عمرش بجز استایی کاری نکرده بود، با دهان کشاد به رفتار سوداگران نگاه کرده خرسندی بی خطر به اوراتیه پرسیدن را فراموش می کرد. من به تو گفته بودم که سوداگری کاری من نیست. هیچ گپ نی همک، یاد میگیریم. یک این سوداگرها را باب کنیم که چشمشان را ماش بر این کشاده مانند. ولی باب کردن سوداگران کار آنقدر آسان نبود و در آخر سید خواجه مجبور شد که بارش را یک لخت با نرخ از بازار ارزانتر به دکانچه‌دار نصیحت دهد. دکاندار وعده داد که پلیس بقاق را فردا می دهد. اما روزها می گذشتند و هیچ نبود که به آن فردا سید خواجه رسد. به یاد او یک سوداگر خوجنده می آمد که در بالای دکانش این لوحه را آویخته بود: امروز نقد، فردا نسیه. هر پگاهی که سوداگر دکانش را می کشاد امروز بود و به فردا نوبت نمی رسید. باز این دکاندار مرا باب نکند؟ خیر، بلا با پسی پول. لیکن امکم رفته در همه جا آوازه می کند که یک دکاندار اوراتیپگی سید خواجه را باب کرد. این فکر سید خواجه را به قهر آورد و به دکان سوداگری اوراتیپگی رفت. دکاندار که گردنی کج و چشمهای چون روباه مکاری داشت باز ادای قرض را به فردا ماند. وی فردای شما کی میرسد؟ فردا میرسد یا کجا؟ ای من به تو اوکا پکانه پول را برار. دکاندار چی گفته بود که وی نصیحت شریف جان را از خاطر برآورده او را به تگ مشت و لغت کرد. بعد میلیسیونرها آمده او را گرفته به اداره میلیسیا بردند. در آنجا سید خواجه را استنتاق کرده عقد ترتیب دادند. نصف شب سید خواجه را بیدار کرده از حبسخانه به کابینت کلانی آوردند. در کابینت 3-4 نفر آدم بود و شخص میان قد 4 پهلو که لباس نظامی داشت در پس میز می نشست. این آدم سید خواجه را دیدن همان پرسید: دکاندار را برای چی زدی؟ سید خواجه اکنون دهان گشادنی بود که خود همان آدم او را باز داشت. در کار میدانم گناه کردی، اکنون باید گناهت را خری. چه؟ در بیرون یک گله خر هست، آنها را حی کرده به غانچی میبری. در آنجا بار را به جای تعیین شده میسپاری و خرها را باز گرفته میبیاری. گشته که آمدی تو صاف پولت را هم رویانده میدهیم. نمیترسی؟ نه. در واقع احوال دکاندار چه خیل؟ زنده. علف بیگانه جان سخت می شود. سید خواجه حس می کرد که این مرد خیره باطناً از رفتار سید خواجه راضی باشد هم ظاهر نمی کند. سید خواجه راضی شد که به آن چه رود. نصف شبی خرهای پربار را پیش انداز کرده به راه درآمد. این کاروان غیر عادی برای اسب عسکران سرخ به غانچه بیده و جو می بود. سید خواجه و 2 عسکر